سلام بچه ها، خوبین؟ امروز اومدم با یه نکته خیلی خیلی مهم و کاربردی. چه نکته ای؟ ببینید بچه ها، 1/12 رو میخوام با 1/18 جمع کنم. چون دوتا کسر رو میخوام با هم جمع کنم، اول باید براشون مخرج مشترک بگیرم. چه مخرج مشترکی بین 12 و 18 میتونم بگیرم؟ خب اگر که دوران ابتدایی باشه، شما میگین 12 رو تو 18 ضرب کنیم. اگه کلاس ششم باشین، شما میگین که بیاین و مضرب ها رو بنویسین. اگه کلاس هفتم و هشتم باشین، خب باید بیاین و کوچکترین مضرب مشترک پیدا کنید. اما من با هیچ کدوم از اینا کار ندارم. بچه بیاین 12 و 18 رو به صورت یک کسر بنویسینش 12 18 تا جایی که امکان داره ساده کنید. انقدر ساده کنید که دیگه ساده نشه. 12 تقسیم بر 6 میشه 2، 18 تقسیم بر 6 میشه 3. دیگه 2 و 3 ساده نمیشن. بچه حالا اینا رو ضرب کنید. 3 تا 12 تا 36 تا، 2 تا 18 تا 36 تا. ببینید پس مخرج مشترک شما میشه چی؟ 36. 12 ضرب در 3 میشه 36. پس یکم ضرب در 3 میکنیم. 18 ضرب در 2 یکم ضرب در 2. 3 به اضافه 2 میشه 5 36. امیدوارم از این نکته خوشتون اومده باشه. لایک، کامنت و شیر یادتون نره برای اون دوستت که دنبال همچین نکته‌ایه بفرستش.